Hi everyone, how are you today? I'm Rustin and welcome to IELTS by Rustin channel. درود به همگی، امیدوارم حالتون عالی باشه. راستین هستم و خوش اومدید به کانال آیلتس با راستین. امروز میخوایم سکشن اسپیکینگ از درس 7 رو با هم دیگه کار کنیم. In this unit you will learn how to discuss the topic of fame for speaking part 2 and 3 در مورد و پس همون مشهور بودن فیم پاپولار بودن در اسپیکینگ پارت 2 و 3 صحبت بکنیم. Think about the different types of questions you may be asked in speaking part 3 در مورد اون سوال هایی که ممکنه در پارت 3 ازمون بپرسه فکر کنیم و حرف بزنیم. Use the appropriate tense when answering part 3 questions و از زمان گرامری مناسب برای جواب دادن به سوالات پارت 3 که بخوایم انسر بکنیمش، جواب بدیمش استفاده کنیم. Lead in 1. What are these people famous for? خب میگه این افراد برای چی؟ به چه منظور معروف و مشهور هستن؟ What word would you use to describe them? خب اینجاست که ما یه سری صفات رو و یا نامهایی یا اسامیهای خاصی رو میتونیم برای describing each person استفاده بکنیم. حالا امکان داره طرف بازیگر باشه، نوازنده باشه، خواننده باشه، دنسر باشه، حالا هرچی در حیطه کاری اون شخص ما میتونیم یه سری ادجکتیو ها و نام هایی رو دسته‌بندی کنیم برای describing. Match the words below with each person. There can be more than one answer. یه سری لغات داده توی باکس و قرار ما با توجه به این اشخاصی که داریم ABC بیایم مچینگ رو انجام بدیم و اشخاصمون هم معلوماً انجلینا جولی هستش، پال مکارنی هست و بیل گیتس. خب چه چیزایی داریم الان اینجا، چه ورد هایی داریم؟ قبل از اینکه برم سراغ وردا اون یه خطم بخونم. میگه if you can't match the words with these people think of a famous person they could describe. میگه اگه نتونستید حالا لغاتی رو که اینجا میبینید و با هر کدوم از این اشخاص مچ کنید، به فکر یک شخص مهم معروف و مشهوری باشید که بتونید این اشخاص رو با اون کپ کنید، مچ کنید. خب لغات های ما چی هستن؟ active, brave, brilliant, charming, professional, talented, cruel, expert, powerful, generous, experienced and honest. خب شما با توجه به این اشخاص و آشنایی که باش دارید میتونید این ادجکتیو ها رو، این ناون ها رو با هم دیگه مچ بکنید. میریم سراغ کیو کاردی هست از پارت 2 اسپیکینگ و میگه listen to candidate talking about a famous person. یک کاندیدیتی قرار در مورد یک شخص معروف و مشهور صحبت بکنه. The task is shown here. خب تاسک هم که میگه مشخص پایین دادیم. Then answer question 1 to 5. پس ما اول سوال میخونیم، به کاندیدیت گوش میدیم و سپس جواب 1 تا 5 رو می‌نویسیم. سوال چیه؟ Describe a famous person who you like or admire. خب بچه‌ها امکان خیلی زیادی داره که جزء سوال اصلی شما باشه. میگه یه شخص معروف و مشهور رو که شما دوست دارید یا admire تحسینش میکنید رو describe بکنید. bullet point هایی که باید کاور بکنید: 1. who they are، اونا کی هستن، اون شخص کیه. why they are famous، چرا حالا معروف یا مشهوره. where and when you saw them، کجا و کی دیدیش. و دیگه سوال round up and explain why you like this person، و چرا اینکه شما چرا این شخص رو دوست دارید. میریم برای گوش کردن به این کاندیدیت listening 64 و بعد از اینکه گوش کردیم جواب 1 to 5 رو میدیم. من این فایل رو آماده میکنم. خوب گوش کنید، سوالات یه دور سریع اسکیمینگ کنید تا قبل از اینکه پلی بشه که بتونید سریعتر پیدا کنید. کیورد ها رو خط بکشید. مثلا who was the famous person، who مهمه و famous person. what does the famous person do. خب Well, for this task, I'd like to talk about Bill Gates. He's the brilliant computer programmer who created Microsoft and the Windows operating system.
I first saw Bill Gates on television in 2001. He was talking about Windows XP, which came out that year. I remember thinking that he is the richest man in the world, but if you look at him, you'd never know that. He just looks like a typical computer programmer. I like Bill Gates because he's responsible for bringing computers to millions of family homes around the world with his Windows operating system. This made computers easier to use for everyone and also at a price that many families could afford. I also like him because he was the world's youngest self-made billionaire at the time. If he could do it, I like to think I could do it too. Finally, I admire him because he's very generous and uses his money to help people. He has given away a huge amount of his money to charity, and I believe he plans to give most of it away in the end. I think this is an excellent idea, and I hope this can show other rich and powerful people that they should also help others. خب who was the famous person؟ مشخصاً کی بود؟ بله بیل گیتس. famous person do. خب کارش چی بوده؟ شغلش چی بوده؟ کامپیوتر پروگرامر یا حالا میتونی بسی creator of مایکروسافت. پس بوده کامپیوتر پروگرامر و میتونید حالا اسلشی بذارید، ویرگولی بذارید، کامایی بذارید، بذارید creator of مایکروسافت. Where did the candidate see this person؟ کجا دیدش اولین بار؟ On television. On television. اولین بار گفت دیدمش. When did the candidate see this person؟ چه زمانی دیدش؟ گفت سال 2001 بودش که داشت ویندوز XP رو معرفی میکرد. ویندوز XP تازه اومده بود بیرون. حالا Why does the candidate like this person؟ دلایلی که این کاندیدیت از بیل گیتس خوشش میاد چیه؟ یکی که گفت he is responsible for bringing computer into everyone's home یا family's home. بس میشه he is responsible for bringing computers. He is responsible for bringing computers into حالا everyone's home. ریزن توش چی بود بچه ها؟ ریزن توش بود he was the world's youngest self-made billionaire. گفت جوانترین بیلیونری بوده خودساخته. جوانترین بیلیونر خودساخته جهان بوده. میتونید دیگه بنویسید. و 3 he gives a lot of money to charity. گفت خیلی کمک زیادی کرده به چریتی، حالا کارهای خیرخواهانه زیادی انجام داده به هر نحوی که شده. پس این شد 3 تا دلیلی که این کاندیدیت از این شخص معروف و مشهور خوشش میومده. توی امتحان هم دقیقا به همچین سبکی شما باید جواب بدید. تسک ریسپانستون باید اینجوری باشه. میریم سراغ exercise 3. listen to another candidate doing the same task. خب میخوایم به یه کاندیدیت دیگه گوش بدیم که همین تسک رو داره انجام میده. As you listen, complete the script using the connecting words in the box. همینجور که گوش داریم میکنیم ما باید با connecting word ها، یعنی اون linking word ها، connecting word ها، اون لغاتی که مرتبط میکنن دو تا پارت رو، دو تا خط یا حالا پاراگراف رو به هم دیگه، بیایم جای خالی رو کامل کنیم. One of them can be used more than once. یکیش هم امکان داره بیشتر از دوبار استفاده بشه. tip 3 رو میخونم. Use these words to make longer connected answer for speaking part 2 and 3. این لغات رو میگه یاد بگیرید و ازش استفاده کنید برای اینکه بیاید صحبتتون رو لنسنینگ بدین، کش بدید و با هم دیگه connect بکنید. خب and because but in spite of so when who and what داریم و من لسنینگ 65 رو پلی میکنم. خالی رو پر میکنم.
The person I'm going to describe is David Beckham. He was a footballer who played for Manchester United. I first saw him play for United when I was only 7, so that was probably in about 2002. I remember it as one of the most exciting days in my life. David Beckham became famous because he was a very talented footballer. His speciality was scoring amazing goals from free kicks. But he wasn't well known only for his football skills. He became even more famous when he married a pop star, Victoria, one of the Spice Girls. And another reason for his fame was his good looks and his style. I think almost every boy in the world wanted to have a David Beckham haircut. I know I did. I adored him as a boy because I was mad about football and he was my hero. The reason why I still like him is that, in spite of his fame, he behaves like a normal guy. I heard a story from someone whose car was broken down in the middle of the countryside. And then a car stopped and a man got out and asked him if he needed a push. It was David Beckham. خب این هم از این اکسرسایز. بچه سعی کنید از این کانکتینگ ورد ها به نحو احسن در جواب خودتون استفاده کنید. هی توی سمپل انسرینگ های خودتون سعی کنید از اینا استفاده کنید و دوباره ریویو کنید سمپل انسراتون رو، صداتون رو رکورد کنید، گوش بدید و ببینید که کجا میتونستید استفاده کنید از این کانکتینگ ورد ها و استفاده نکردید. دوباره یه ریویژن بزنید، یه نسخه اصلاح شده از همون جواب خودتون رو با کانکتینگ ورد های بیشتر ارائه بدید و اینجوری کاملا پرفکت میشید در استفاده از کانکتینگ ورد ها. صفحه بعدی Exercise 4. Now it is your turn to do the part 2 tasks. Read the card again and complete the set of notes below. Try to do this in 60 seconds. 60 seconds. Okay? خب الان قراره که شما خودتون به این تسک جواب بدید. این همون سوال قبلیه، یه جور اکسرسایز برای خودتون و نوت براتون گذاشته و شما سعی کنید بچه تو 60 ثانیه این نوت رو جواب بدید. این دقیقاً یه ریل اگزمپل از امتحان آیلتس خودتونه. فکر کنید دارید امتحان میدید، 60 ثانیه برای خودتون وقت بذارید، جوابای who, why, famous, where اینا رو یک کلمه‌ای دو کلمه‌ای بنویسید تا بتونید تایم 60 ثانیه‌ای خودتون رو منیج کنید و بعد از اون بین 1 دقیقه و نیم تا 2 دقیقه سعی کنید جوابتون طول بکشه. از کانکتینگ ورد ها هم سعی کنید حتما استفاده کنید. Exercise 5. Using your notes, do the part 2 task with a partner. اینا که خب با پارتنر اگه دارید میتونید انجام بدید پارت 2 رو. You should each try to talk for 2 minutes. خب اینم که گفتم باید تا نهایتا 2 دقیقه صحبت کنید. When your partner is speaking, listen to your partner's talk and make notes of any useful phrases you hear. خب اگر پارتنر دارید میتونید این پارت 5 رو که مربوط به همون پارت 4 میشه رو با هم دیگه انجام بدید. میریم سراغ صفحه بعد. Part 3 questions. سوالات مربوط به پارت 3. In speaking part 3, the examiner will ask you some general questions about the topic you have been speaking about. خب توی part 3 میگه اگزامینر یه سری سوالات مربوط به همون کیو کارتی که در پارت 2 جواب دادید ازتون میپرسه. These might ask you to do certain things. امکان داره ازتون بخواد که یه سری کارهای خاص، یه سری جواب خاص به سوال خاص شما بدید و اونا چی میتونه باشه؟ For example, explain something or compare something. حالا بستگی به اون سوالی داره که یا اون کیو کاردی داره که روز امتحان براتون میاد. Tip 6. It is important to listen carefully to the examiner's questions so that you understand what he or she is asking you to do. خب خیلی دقت کنید کاملا به سوالی که اگزامینر ازتون میپرسه و اصلا هم خجالت نکشید اگر متوجه نشدید سوالو، حتما درخواست مجدد بکنید برای پرسیدن سوال. میتونید بگید excuse me, would you please repeat it again که من متوجه نشدم، میشه دوباره بپرسید. 1 بار تا 2 بار مشکلی نداره. فکر نکنید الان بپرسید نمره از دست میدید، چون اگر نپرسید و
سوال رو خوب متوجه نشید و تاسک ریسپانستون ناقص باشه، اون زمان هستش که نمره از دست میدین و به ضررتون میشه. 6. Match the question 1 to 5 with what each question is asking you to do. A to E. خب یه سری سوال داریم باید مچ کنیم با A to E و میخوام ببینیم اصلا چی میخواد از ما تو این سوالا. Number 1. Do you think people are too interested in the lives of famous people? خب اگه نگاه کنید به A تا E ما باید درک کنیم که آقا الان این اگزمینر از ما چی میخواد، باید چی جواب بدیم بهش. اگه نگاه کنید E رو ببینید give an opinion about the topic. خب قراره که ما نظر خودمون رو بگیم دیگه. میگه do you think، میگه آیا فکر میکنید که، حالا هرچی. خب بس اینجا باید نظر خودمون رو بگیم، میشه give an opinion about topic. بس این میشه E. این number 1 شد E. 2. How can people use their fame to do good? مردم چجوری میتونن از این معروفیت خودشون برای انجام دادن کارهای خوب استفاده کنن؟ A. Make a suggestion about the topic. اینجا باید ما یک سری نظرات ارائه بدیم، ایده ارائه بدیم، suggestion بدیم، چون خودش داره از شما میپرسه چجوری میتونن فلان کار رو انجام بدن. خب شما میتونید بگی به نظرم میتونن این کارو بکنن، اون کارو بکنن. چند تا نظری که تو ذهنت، ایده‌ای که تو ذهنت رو میتونی ارائه بده به examiner. 3. Are there any differences between famous people now and in the past? آیا تفاوتی بین افراد معروف و مشهور امروزی با گذشته وجود داره؟ خب این سوال C هست جوابش. Compare two different things about a topic. خب این دیگه اصلا خیلی واضحه. چرا؟ میگه که دو تا چیز رو قراره ما با هم دیگه مقایسه بکنیم. اون دو تا چیز چیه؟ میگه Are there any differences؟ تفاوت بین famous people now and in the past. تفاوت بین افراد معروف و مشهور امروزی با قدیم چیه؟ خب میشه compare دیگه. پس میشه C. خب C هم رفت. 4. What will people be famous for in the next few years? یه مردم در چند سال آینده براتون به چه منظور قرار معروف مشهور بشن؟ تو چه شاخه‌ای، حالا تو چه دسته‌ای؟ اینجا این جواب مناسب D هستش. Predict. چرا predict؟ به خاطر اینکه نوشته in the next few years، در چند سال آینده. پس شما باید حدس بزنید، ببینید حدس و گمانتون چیه. پس میشه predict what will happen in the future. حتی future هم اینجا داره. خب مشخصه این میشه D. و آخری هم B. What would be the advantages and disadvantages of being famous? Explain about the details of the. اینجا باید خورده بریم توی جزئیات و این میشه B. خب بچه همونجور که همیشه گفتن و میدونید فهم سوال حداقل 50% جواب دیگه. شما باید بفهمی که طرف از شما چی میخواد تا تاسک ریسپانست related باشه و درست باشه. 7. Now match question 1 to 5 above with answer A to E below. خب اون سوالی که بالا داشتیم. 1. Do you think people are too interested in the lives of famous people? خب این جوابش میشه E. Well, I think that there are. ببین I think قرار بود نظر خودمون رو بگیم، درسته؟ جواب 1 چی بود؟ E. Give an opinion. خب وقتی opinion میشه اینجا I think شروع کرده. There are maybe too many celebrity TV shows and magazines these days, so that might be true. این شد جواب 1. 2. How can people use their fame to do good? این میشه B. یعنی این B. خب این شد 2 و این شد 1. B چی میگه؟ Charity work seems like it could be a good idea. به نظر من میگه که کارهای خیرخواهانه میتونه گزینه خوبی باشه، چون اونجا نوشته people use their. چجوری میتونه از فیمس بودنشون استفاده کنن؟ این نظرش اینه که میتونه کارهای خیرخواهانه انجام بده. و تا آخر 3. Are there any differences between. خب اینجا قرار بود یه comparison انجام بدیم، یه مقایسه انجام بدیم. این میشه A و جواب اینکی شد A. I think that people used to be. بچه این از اون ساختاری هستش که همیشه بچه‌ها میگن به زبان آموزا میگم استفاده کنید، چون دیگه خورده های انده نمره میگیرید یا حداقل اون اگزمینر میفهمه که شما ساده‌گویی نداری تو کارت. used to be یعنی در مورد قدیم صحبت داره میکنه. میگه I think that people used to be famous more for what they did rather than who they were or what they look like. میگه فکر میکنم که قدیم مردم بیشتر برای اینکه مشهور بودن به خاطر کاری که انجام میدادن، نه به خاطر اینکه حالا چه شکل و شمایلی هستن اینا.
خب اینم یک کامپریسنی انجام داده. بس میشه جواب 3. 4. What will people be famous for in the next future? این next few years. این اونجایی بودش که باید prediction انجام میدادید، باید حدس میزدید، پیش بینی میکردید و این جوابش میشه C. I think we will see. خب اینجا خودش از آینده استفاده کرده و تا آخر. اینم یک آماری داره بهتون میده که آقا داریم از آینده صحبت میکنیم، predicted. And the last one. What would be the advantages and disadvantages of being famous? مزایا و معایب معروف مشهور بودن چیه؟ D. اینه میشه 5. If you're famous, you can make a lot of money and be given a lot of free things to advertise and تا آخر. و اینم شد جواب سوال 5. خب بچه ها به پایان این جلسه رسیدیم. دیگه چیزی نمونده برای تدریس، فقط یه اگزم اسکیلز هستش که مثل همیشه میتونید به عنوان هومورک انجام بدید و صداتون رو ضبط کنید، از کانکتینگ ورد ها استفاده کنید، سعی کنید تاسک ریسپانستون بالا باشه، نوت برداشتن رو باز هم تمرین کنید، تایمینگ رو هیچ وقت فراموش نکنید توی سکشن های اسپیکینگ و دیگه گزینه نمیمونه برای این جلسه. خب اگه از این جلسه هم خوشتون اومده لطفا کانال من رو سابسکرایب کنید، لایک، شیر، کامنت یادتون نره. اگه سوالی هم بود در بخش کامنت در خدمتتون هستم. تا جلسه آینده خدا نگهدار. See you guys in the next session. Take care. Bye.